جست و مقصد کسی بزن جهت نرخ تاکسی اینجا میتونید ببینید که نوایی بالا اولین صحنه ای که مواجه میشید دقیقاً همینجاست. طبقه بالا پرواز خروجیه. حالا ما در ادامه میریم. شماتون از ایکس ری رد میکنید. خب اینجا پارکینگ -2 دو طبقه اینجا پارکینگ داره. فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله من امروز اومدم فرودگاه بین‌المللی امام خمینی. بیشتر میخوام شما رو آشنا کنم با محیط اینجا، چه کسایی که اومدن میخوام بیان ایران، چه کسایی که نیستن. الان شما نرخ تاکسی اینجا میتونید ببینید که نوایی بالاتر از بزرگراه همت 380 تومن، تاکسی ون و اینجور چیزا. تاکسی معمولی 350. پایینتر از بزرگراه همت یعنی تهران به دو قسمت تقسیم 310 تومن، 290 تومن. اون خط فرضی هم که کشیدم مشخص اون نوایی هستش. خب بریم داخل بهتون نشون بدم. وقتی شما اولین بار وارد فرودگاه میشید، یعنی وارد ایران میشید، اولین چیزی که میبینید چه صحنه ایه. با من همراه. بله همراه شما اینجا میان دنبالتون، چون اینجا پروازهای ورودیه. من در ادامه همه رو توضیح میدم. طبقه بالا پروازهای خروجیه. حالا با هم باشین. این به اولین سالنی که ورود میکنید، یعنی اکثر اوقات شلوغ‌تره، تو این ترمینالشه. اینجا ترمینال بیش هست. همیشه ایش وقتی خیلی شلوغ باشه اونجا رو فعال میکنن. در ادامه یه سر بهش میزنیم حتما. ببین اکثر کسایی که وارد ایران میشن مثلا تو ساعتهای روز، شبا فکر میکنم جفتش کار میکنه ولی روزا فقط این سمته. اولین صحنه ای که مواجه میشید دقیقاً همینجاست. اقوام و نزدیکانتون اگه حالا باشن اینجا وایسادن و منتظرن که شما برسید و از شما استقبال کنن. فعلا در حال حاضر که هیچ پروازی نشسته که بیان استقبالشون. دارن میان. اولین آدمایی که دارن میان شما اونجا میتونید ببینید دیگه. حس جالبی میتونید داشته باشه شما وارد ایران میشید. اینجا دورم میرم اون قسمت تاکسی ها. بیشتر خواستم حال و هوای این که شما یه موقع وارد شدید با چه فضایی روبرو میشید و بهتون به نمایش بذارم. الان یه پرواز وارد شد، دارن چمدوناشون رو میگیرن، مردم هم که دارن میرن سمت پرواز. این قسمت هم که پله برقی میره بالا که ما در ادامه میریم الان، از اون بر میریم البته بالا میره قسمت پرواز خروجی. دوباره کامل اینجا بهتون توضیح میدم. الان بیشتر 2 تا سالن پایین رو بهتون به نمایش میذارم. خیلیاتون از اون بالا با این پله برقی میایید پایین و چمدوناتون رو دریافت میکنید و بعد از این سمت خروج پیدا میکنید. حالا بریم بالا و ببینیم حالا این جاییه که شما تشریف میارید. حالا برای اینکه میخواید خروج کنید ببینیم چه شکلیه، چه کارهایی هم باید انجام بدید. حالا من توی مسیر بهتون میگم. خب این عزیزانی که میبینید اینجا همه منتظرن، اکثرا منتظر اقوامشونن که برسن داخل. طبقه بالا پرواز خروجیه. حالا ما در ادامه میریم سمت جایی که چمدون شما رو از ایکس ری رد میکنن. بعد میریم تو قسمت سالن کارت پرواز و در ادامهش هم که از حضور البته میریم داخل پارکینگ و من یک کوچولو با ماشین رو به شما نشون میدم وقتی که میخواید خروج کنید و از حضورتون مرخص میشن. آخر پارکینگ رو بهتون نمایش میدم و جاده‌ای که باش خروج میکنید. میبینید دیگه واقعا خلوته. یعنی حالا جدا از این که ساعت 11 صبح اکثر پروازها تو این تایم نیست، من این تایم رو انتخاب کردم که خلوت باشه، راحت‌تر بتونم بهتون ویدیو رو به نمایش بدم. چند تا کافه و رستوران و اینجور چیزا اینجا هست. ما داریم میریم سمت سالن A پروازهای ورودی. اطلاعات تقریبا 3 تا یا 4 تا کیوسک اطلاعات داره. شما میتونید میگم من نظر سازدهی یا نظر
مثلا بهتون بگم که مثلا جزو بهترین فرودگاه است، نه بیشتر امروز نظرم بر این بوده که شما عزیزانی که ایران نیست و اکثرا مخاطبای منم هستید یه حسی نسبت به فرودگاه، مخصوصا کسایی که تا حالا نیومدن یا خیلی سال نیومدن، اکثرا تجربه فرودگاه مهرآباد رو دارن. الان فرودگاه مهرآباد شده یه فرودگاه داخلی، یعنی کسایی که داخل تهران پرواز دارن اکثرا از فرودگاه مهرآباد استفاده میکنن، این شهرهای داخلی رو بیشتر پوشش میده. چند تا بانک هست، دفتر فروش بلیط هست. ارزم به حضورتون که این سمت هم از بالا بهتون نشون میدم که ببینید سالن A هیچ خبری نیست. دوباره برمیگردم میرم از سمت سالن B میام بالا پله برقیش و از در خروجی بهتون یه نمایش میدم که وقتی با ماشین میخواید از ایران خارج بشید به چه صورت بعد خارج بشید. بله، تیم پروازی هستم. لطفاً جهت سوار شدن به خروجی 24 مرجع تمرین متشکرم. اینجا هم که یه رستورانه، اینجا هم که پست هواییه. بریم بالا رو هم بهتون توضیح بدم. خواستم از بالا بهتون نشون بدم، فعلا پروازی نیومده داخل که بهتون نمایش بدم. این کانال قرمز و سبز و اینا هم که دیگه خودتون بهتر از من میدونید. جلوتر هم که اتاق گمرکه، اونجا هم یه رستورانه. گفتم این سمت سالن هم بهتون نشون بدم، شاید براتون تازگی داشته باشه، یعنی ببینید که به چه صورته. دیگه حالا چیزایی که از کافینه، اجاره خودرو، امانت بار، اشیاء جامانده، قرنطینه ایران، بهداشت مرزی، بانک، پلیس، اطلاعات، سرویس بهداشتی، نمازخانه، آرایشگاه. شبا بیشتر اکثر پروازا میان میشینن، حالا باز الان هم داریم. خب اینجا که می اومدم خروجیه، یعنی میشه گفت پروازهای خروجی با ماشین میان اینجا، مسافراشون رو پیاده میکنن و وارد سالن میشیم. الان میریم داخلش. بعد از وارد سالن شدن وارد دریافت کارت پرواز میشیم، ولی خب نمیتونم وارد ترانزیت بشم. اون روبرو هم که یکی از هتل‌های بین‌المللی که نزدیک فرودگاه. حالا به همراهاتون حتما میدونن که اینجا بلافاصله که ماشین رو پارک کنی اگه داخلش نباشی یه ذره دیر بیای جرثقیل میاد میبرش و هر سری هم جریمه میشه. حالا بریم داخلش رو ببینیم چه خبره. این قسمت هم که میبینید در ادامه بهتون میگم اون بر یه پارکینگه. بعد وقتی که شما بخواید اینجا اون پارکینگ پایین پر باشه میفرستن از اون بر یه حالت ریل داره میاد تا به این سمت که میبینید. اینا دوباره میره تو پروازهای خروجی. واسه عزیزانی که باز میخوام برن طبقه پایین پروازهای ورودیه، طبقه بالا پروازهای خروجیه. همونجا که رفتیم پایین اولش با هم شروع کردیم، گفتم از اینجا میایید و وارد میشید. تو به مثل که وارد میشید دقیقا این سالن رو میبینید که اینجا شما چمدوناتون از ایکس‌ری رد میکنید. 3 تا داره، اصولا 2 تاش تو روز تعطیله، یعنی تا زمانی که خیلی شلوغ نباشه به قول معروف نمیگیرن. برای همین یه موقع اگه اینجا خیلی شلوغ باشه بهتره که همون 2 ساعت و نیم قبل از پرواز اینجا باشید. ولی من یه باگ بهتون میدم، اینکه اگه یه موقع اومدید اینجا عجله داشتید از اون سالن آخری دقیقا مثل همینجا یه کوچولو نشون بدید که دیرتونه، حتما میذارن که رد بشید، اصلا مشکل نداره. اون پایین اصلا هیچ کی وای نمیسته. الان بریم جلوتر بهتون نشون میدم. حالا قبل اینکه برم اونجا یه اکسچنج، حالا از اینا که میخوان آخرین تومناشون رو تبدیل کنن، اینجا هم که دوباره میتونید عوارض خروجتون رو بپردازید. جلو هم یه کافه است. بعدش هم که میریم داخل خود، بعدش هم میریم که سالن داخل کارت پرواز رو میبینیم و یک نیم نگاهی از دور به ترانزیت میندازیم و بعد از حضورتون مرخص میشم. اینجا دوره همون پارکینگی که از طبقه پایین میای بالا، دقیقا اونجا که بهتون گفتم باگ هست دقیقا همون گوشه هست. نگاه کنید، اگه موقع عجله داشتید اینجا احتمالاً بذارن رد شید.
از این یکی. چکینگش هم راحت بارتون اکسری رد میکنن و بدون هیچ صفی وارد میشید. این گیت کارمندیه ها، بعضی موقع میذارن، حالا شاید هم نذارن، بستگی به خودتون داره. بله اینجا سعی کردم این قسمتی که مربوط به دریافت کارت پرواز رو بهتون کامل نشون بدم که ببینید. اینجا هواپیمای اماراته. اینجا هم دقیقاً جاییه که شما رو اونور بودیم بهتون گفتم که چمدوناتون رو چک میکنم میاد. یکم شلوغه به خاطر همین عجله کنید. مسافرین محترم پرواز 68 دقیقاً همون وگرنه اگه عجله نکنید ممکنه پروازتون جا بمونه. بله اینجا هم که میبینی برای گرفتن کارت پرواز که میای داخل، اینجا که رد شدیم دیدید که چمدونا رو چک کردن، میاد اینجا کارت پروازتون رو میگیرید و به سلامتی از کشور خارج میشید. اینجا هم که قسمت اولش برای اتباع غیر ایرانیه، بقیه این چیزا کارت پروازتون رو میگیرن و دیگه من به خاطر اینکه دیگه نمیتونم الان کارت پرواز ندارم نمیتونم برم تو سالن ترانزیت و دیگه خروج پیدا میکنن کشور. گفتم یه تیکم بیام داخل بهتون نشون بدم چه شکلیه. حالا هر ایلاینی هم برای خودش گیتای خودشو داره دیگه، همونطور که میبینید. البته تو سمت ترانزیتشه که رستوران و صبحانه و حالا همه چیز داره دیگه. اینور فقط یه دونه آب میوه فروشی داره، اگه موقع گشنتون بود حتما قبلش بخورید. این قسمت هم که اومدیم پایین ترش میتونید عوارض خروجتون رو به صورت آنلاین پرداخت کنید و بعد از کشور خارج شید. اینجا حالا یه نمایندگی بانکه، اینجا هم که بسته بندی میکنه بارتون رو، اینجا هم که بار رو ارسال میکنه. گفتم یه اطلاعاتی داشته باشید، حالا شما که اینجا آشنایی ندارید، حالا اومدید یه زمانی هم خواستید خروج پیدا کنید، قطعا نیاز پیدا میکنید به این قضیه. خب اینجا پارکینگ منفی 2 طبقه اینجا پارکینگ داره، پارکینگ بزرگه، 3 تا پارکینگ یه جزئی هم داره. بهتون نشون دادم که اون سمت هم پارکینگ داره، البته پارکینگ اون سمت رو بازه با اون ریلی که هست دوباره متصل میشه به اینجا. خودتون میتونید مشاهده کنید که ببینید وسط این پارکینگ 2 طبقه است. این طبقه منفی 2 شه، یه دونه هم طبقه بالاشه، باز یه دونه جلوتر، یه دونه هم اون دست خیابون، یعنی همون سمتی که بهتون نشون دادم با دوربین گفتم اون سمت با ریل میاد. من اینو توضیح میدم چون میدونم اینو اون نشون دادن سخته. حالا از اینجا هم که بریم بیرون، من یکی کوچولو برای شما عزیزانی که خب دقیقا نمیدونید به چه صورت هستش خروجی پروازها، یه تیکه از اون جاده میگیرم و دیگه از حضورتون از همین الان خداحافظی میکنم، ولی در ادامه اون یه تیکه رو ببینید و احساس کنید. امیدوارم بیشتر این ویدیو جنبه اینکه چه اتفاقی میفته وارد ایران بشید داشت یا خروج پیدا کنید. تا درودی دیگر پر انرژی، بدرود. نگاه کنید چه از جاده ساوه بیاید تا جاده اتوبان قم. ما الان این سمتی که داریم میریم به سمت پل انگار از سمت جاده ساوه اومدیم، ولی شما اگه از سمت جاده قم بیاید، یعنی اتوبان قم بیاید، خودش مستقیم همون بالا به خروجی راه داره. الان ما داریم میریم بالا، میچرخیم و میبینید که به چه صورته.